ایستگاه بعد امام حسین علیه السلام در پای سمت چپ باز می شود. Next station امام حسین علیه السلام. Doors will open on the left. ایستگاه امام حسین علیه السلام. The station is امام حسین علیه السلام. ایستگاه بعد نمازی در پای سمت چپ باز می شود. Next station نمازی. Doors will open on the left. نمازی. This station is نمازی.
上到访问我的南河这个 By Shaheen Air. That was Shaheen. Next station is Shaheen